با یک خبر نو، با یک گپ نو، با یک گزارش نو در خدمت شما هستم. که تغییرات ویژه در ترمینال پایتخت بیاریم که تا سهولت‌های ما را گسترش بدیم. ما در تاریخ افغانستان اولین بار موترهای وی آی پی را در افغانستان وارد کردیم. چی ویژگی ها را داره ای وی آی پی؟ وقتی که تو سفر میکنی شروع سفر باید کمربندت مثل طیاره وارد ببندی. کمربند نبندی موتر ما حرکت نمیکنه. چاقو، تفنگچه، بوکس پنجه این چیزا رو داخل موتر برده نمیتونه. خوشت آمد این موترها یا نه؟ بسیار از خوشی تانسمای شوق همون نمیبره. مسافرین دیگه که میرن نگه اینجا بایکای خود پر میکنن ان شاء الله دیگه. حالا حتی تلفنی زنگ میزنن اما تک تک خود بوک میکنن و گفته یگان تا باز میرن به طرف ولایات. چی از وظیفه؟ مسافر کش کردن. مسافر کش کردن؟ باز تایم ما کلان تایم 4 از 105 6 بجه است. من خیدم 2020 میرم. از پایین بالا. خب یک از پایین بالا بره. کمک‌های اولیه هم داره. کمک‌های اولیه داریم، ادویه داریم، دکتر چیزا دکتر داریم. ما صرف پیسه را دوست داریم. به نام خداوند یکتا و مهربان. هموطنان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قلباً سپاس میکنم از اینکه گزارش‌های قبلی را تماشا کردین. عزیزای ما که داخل افغانستان هستن، بیرون از افغانستان هستن، ما دیگه حال دمی ذهن خود گرفتیم امی گپه که باید همیشه کسایی که در اینجا میبینن و بیرون از افغانستان از یاد کردیم. باز یک تعداد دوستا گله کرده بودن. با او خاطر هر عزیزی که می گزارش ما را میبینه قربان شما که همیشه تعقیب میکنین و نظریاتتان با ما در چینل یوتیوب و تلویزیون آریانا شریک میسازیم. خوشحال هستم بازم در خدمت شما هستم، اما با یک خبر نو، با یک گپ نو، با یک گزارش نو در خدمت شما هستم. ما در این گزارش باز هم آمدیم به ترمینال پایتخت. بیشتر از 9 ولایت از ترمینال پایتخت از همینجا مسافرینش در همین موترهایی را که شما میبینین رفت و آمد میکنم. یک خبر را که به تازگی روز گذشته ما خبر شده می که وزارت ترانسپورت و هوانوردی به تازگی یک شرکت خصوصی را اجازه فعالیت برش داده که بحثای وی آی پی، موترهای کلان وی آی پی از اینجا به چند ولایت اجازه دارن که معلومات باز در گزارش برای شما می داشته باشیم. یک مسئولش پیدا میکنیم، صحبت میکنیم. ما صحبتای ما کوتاه میگیرم به دلیل از اینکه باز زیاد در اول گزارش گپ نزنیم که شما نگوین که گپا تکراری نشه. اینجا امی محوطه که هستم، اینجا فضای ترمینال پایتخت است که پیشترم گفتم. قبل از این که ما از همین موضوع مهم یا خبردار بر شما گزارش بسازیم، ابراهیمی صاحب مسئول یا سخنگوی امی ترمینال است. ما میخواهیم که ازشان صحبت داشته باشم. پیشترم ما تماس گرفته بودم، برشان حال آمدن همینجا هستن. ابراهیمی صاحب سلام. جور بخیر. صحت شما خوب است؟ بخیر هستید؟ صحت دارید؟ سلامت هستید؟ زنده باشین. خیلی خوش آمدین. دیر وقت دیدیم مویکایی بغیر سفید شده. والا زندگی است، مشکلات و استرس ها گاهی اوقات موی سفید میکنه. من نگفتی که مویایت سفید نشده؟ این جدیدی؟ چند تاره؟ قربان تا سلامت باشین ابراهیمی صاحب. خوشحال هستیم که بازم میبینیم. دیر وقت شدی طرف نامدیم تا که یک گپ نو نشه ما نمیاییم. زنده باشین. نگفتی خبر ما رو نمیگیری. زنده باشین. خیر، اگر خبر باشه نباشه ما در خدمت هم وطنان عزیز و هم مسلک‌های خود قرار داریم. بخیر باشین. ما ابراهیمی صاحب گفتم، امی مکمل نامتانه باز شما بگین ابراهیمی صاحب. یگان وقت امی چی میگن، امی ذهنا بجای و بیجای میباشه که اشتباه نگوین. بله، حامد ابراهیمی هستم، مسئول روابط عامه و سخنگوی ترمینال پایتخت. دیگه ما در خدمت هستیم. بله. آدم بسیار، خودش هم یک زمان خبرنگار بوده. باز سر جزئیاتش نمیریم. خودش گفت دیگه باز ما دلم نشد دیگه باز آمدیم دیگه طرف. باشه جزئیاتش اینجا صحبت نمیکنیم. آدم بسیار شکسته اجتماعی. به هر صورت ابراهیمی صاحب بیایم که قبل از اینکه طرف موضوع نو بریم، چه تغییرات آمده در ترمینال پایتخت؟ بله، قسمی که خودتان هم دیدین و بخیر میشه که تصویر بگیرین. هدف ما خدمت به مسافرین عزیز است، به شهروندان عزیز است. ما تلاش داریم که روز به روز، ماه به ماه
یک تغییرات ویژه در ترمینال پایتخت بیاریم که تا سهولت‌های ما را گسترش بدیم. ما تا هنوز تغییراتی که در ترمینال پایتخت آمده، یک سوپرمارکت ایجاد کردیم که با تمام امکاناتش دارد اونجا و شاخه‌های مختلف داره سوپرمارکت ما و یک سوپرمارکت دیگه در پایین داریم و در کنار از او بعضی سهولت‌های دیگر هم اینجا ایجاد کردیم که یک دو روز پیش یک شرکت تازه اینجا آمده که زیر چتر ترمینال پایتخت فعالیت میکنن و افتتاح شده اینجا کار میکنن و همچنان ساخت و ساز دیگر هم جریان داره که بخیر شما عنقریب شاهدش میباشیم. بله. گپای نو زیاد شده اینجا، من دیگه حال اینجا صحبت نمیکنم، باز من میرم چند چیز رو بر شما نشان میدم در ترمینال پایتخت. نام خدا چقدر پاکی، صفایی، سترگی، یک چند تغییر خوب آمده. ابراهیمی صاحب از خود بسیار زیاد تشکر. کدام گپ پیام اگه برای مردم است او را بگو و یک چیز دیگر هم میخواستم که فراموشم شد. شرکت مسافربری وی آی پی تازه دیگه زیر چتر قانون همی ترمینال پایتخت کار میکنن. دقیق؟ بله دقیقاً. قسمی که پیشتر گفتم یک دو روز از افتتاحش میگذره. شرکت اینجا خدماتش آغاز کرده و چی بهتر است که میشه که شما برین امرا با مسئولینش که و رئیس شرکتش در مورد خدماتش و همچنان کارایشان صحبت بکنین. این از خودشان پرسان ان شاء الله از خودشان پرسان کنین. چه سهولت‌ها داره. بله که بیشتر ما معلومات دارن و در خدمتتان قرار داره و ما همچنان هم در خدمتتان هستیم و ترمینال پایتخت در خدمتتان قرار داره. بسیار تشکر. خوش شدم ابراهیمی صاحب از دیدنتان. با عزت باشید. بسیار تشکر. ابراهیمی صاحب یک شخص بسیار علیم، یک آدم بسیار خوب که همیشه همراه ما همکاری کردن. اینجا ما چند قبل یک گزارش داشتم در امی قسمت در امی ترمینال پایتخت یک گله کرده بودم مزی که چرا در اینجا اینی غرفه کار نبود قبلا. اینجا همو بعض چیزایی را که سودا میکردن مثل آب معدنی و پاپور و بسکیت، پاپور چپس و بسکیت و اینا قبلا اینجا این رقم نبود، ولی این حالا تازه ساخته. لالا جور هستی؟ ساعتت خوب است؟ بخیر هستی؟ حالا راه نداری که برای تو بیا نه؟ حالا ما در اوجه چی رقمی کنیم که تو مجبور نه در اوجه مام تو حالا نگویی که لاغر هستی، مام چاق هستی. دروازه شامی رقمی جور کردن. ساعتت خوب است؟ سلام علیکم. جان جور است؟ بخیر است؟ است. ساعتت خوب است؟ جان که جور است؟ نام چیست؟ شکران الدین. شکران الدین. به شکل است. از کدام ولایت هستی شکران؟ از ولایت پنجشیر. به شکل است بگم. اینجا تازه برات این غرفه که جور کردن یا سابق اینجا در زمین میموند یگان چیزه؟ نه تازه نو جور کردن. تازه نو جور کردن. نو جور شده. خب نو جور شد. کرا میتی اینجا؟ کرا نمیده، مربوط سوپرمارکت میشه. خب مربوط سوپرمارکت میشه. خب یعنی هر معامله که از بین سوپرمارکت و باز خود ریاست ترمینال. نه متصوره. با خود چیز میشه؟ والا خوب از دیگه از بیکاری کرده. خب برو صحیح. شکر که مقام میشه. از سابقش که خاله بسیار خوب شده نه؟ بسیار زیاد خوب شده. جمع شد کل چیز مقبول شد. دیزاین شد. دیزاین شد. رام فرصت چه گذره. به شک. مسافرین دیگه که میرن نگاه اینجا بایکای خود پر میکنن. ان شاء الله دیگه چیزی که داشته باشیم در خدمتشان هستیم. بسیار تشکر. زنده باشید. خوش باشی. خوش باشی. بسیار زیاد تشکر. بیاییم که ما و شما بریم مایده به طرف پایین. گفتن که یک سوپرمارکت جدیدم ساختن در اینجا در چند قدم پیشتر. تصویرش بر شما می داشته باشیم. موترایی را که شما در سمت دست چپ ما میبینین، ما قبلا گزارش داشتم از این موترها. اینجا توقفگاه هست از اندخوی، آخچه، شبرغان، مزار شریف، قندوز یا کندوز که بگویم. این موترها را که میبینین، نام خدا چقدر خوب شده. یک زمان در وطن ما که از یک ولایت به دیگه ولایت میرفتیم، مثلا به خصوص از پایتخت به طرف ولایت سمت شمال که ما در اول هم گفتم 9 ولایت از اینجا میرفت. گپی است که او زمان موترها تیتو پراگنده بودن به اصطلاح. او زمان نمیفهمیدی که از کجا موترها میره، کرایش چند است، چگونه است. حالا حتی تلفنی زنگ میزنن، اما تک تک خود بوک میکنن و گفته یگان تا باز میرن به طرف ولایات. هر کسی که از اینجا میایه یا هم از کابل میرن به طرف ولایات.
چطور هستی؟ بیای چطور؟ صبر کو جور هستی بخیر است جان. نام چیست؟ زلگای. تو خو از دور خو صدا میکنی باز مک پیش میام چرا گپ نمیزنی؟ والا چی بگم دیگه؟ خب چی از وظیفه؟ مسافر کش کردم. مسافر کش کردن؟ آه. چی میگه در شینی مسافر مسافر؟ آوردن بر مدیر. خب اینی کش کردنش یعنی که تو نفر میگیری کش میکنی؟ نه با زبان میانیم نفره با اخلاق میانیم. خیر ببینی لالا جان کجا میری بیا موتر خوبش هست موتر 580 سیست صفای گلایی. تو سعی کو توی صفایی و گولایی درو خورا میگی نه همون چیزی که باز میگی باز است. راست است. یک چوکی پیش میتیم برش. چیزایی که میگم بیان میکنیم برش. پس شما کدام لاینه؟ اما لاین مزارش دیگه. چند است کرایس؟ 700. 700. با چوکی پیشش چند است؟ چوکی پیش اول آخر نداره. آخرش هم یک کراس، اولش هم یک کراس. باش که اینمی آدم چی میگه؟ چی حال داری بیادر؟ قراری است؟ خوب هستین بخیر خیرتی سلامت ساتون خوب است بیشتر لباست خود منظم است والا. چقدر خوب شده نه؟ لباس تو نظم سابق بود. نه نظم خود نبود خب ولیکن یونیفرم نو شد از کلگی نظم نظام برابر شد از تمام نماینده شاگردا مدیرای دفتر از کلش دیگه نظامشان برابر شد کارت برشان توزیع شد یونیفرمشان هم یونیفرم که ما پشتیم هم است بخیر باشی. ستاره بلخ هم نوشته از دوشه. ستاره بلخ است مدیر ستاره بلخ هستم خودم سم صحیح مدیریت میکنی دیگه اون در کل چیز هست ما از دیگه چالان است تکت است پیش خود ما میباشه کل گپ همیشه کل گپ نمیجا پیش خود ما میباشه شکت است. چند تا سواری تا بال نوشته کردی اوجه نمایش سواری ما تا فعلا 20 نفر شده بخیر دیگه تا ساعت 5 6 بجه حرکت است خدا مهربان است 55 نفر پورا میش حرکت میکنه بخیر 5 نفر 55 نفر هر موتر زیاد که سواری گلا میکنه باز میگه که بیادر میگه که 2 بجه حرکت میکنه ما 8 شب حرکت. خیلی مسافر اگه مثال صبح موترای 2 بجه هم است 1 بجه هم است باز تایم ما کلا تایم چور از دیگه ساعت 5 6 بجه است تایم چور نه سو چور از میدان و چور از دیگه سیستم سو وقت میباشه سیستم که برام دیگه کلش میدان و چور است یا کش میکنه یا چور میکنه نه تایم چور یعنی به این معنی که مسافر صدا میگینی خودش میاد داخل موترت میشنه میره سیستم که صبح کی وقت میباشه که مسافر میاد و موتر سیستم بنابرای بالاش میاد حرکت میکنه میره خوش آرام باشی. گفت کرا 700 است. کرای مزار شریف 700 است. باز شما رو خوب ماش میده؟ ماش ما خوب است شکر خدا. نان دریوار خو مفت است که طرفا میره. وقت سر هتل زار هتل که مسافر خدا پایین که تمام نان خدا میخوره. دیگه باز یک رقم پروفشنال ها ما. نه دیگه چیزی که مسافر میخوره مو هم میخوره دیگه بود کدام دیگه جداگانه پختن میکنه. بخیر باشی. خوش شدم با امان خدا. با امان خدا. خدا نگهدار. خب میخواهیم که بریم پیشتر سر اصل موضوع. شما چند تصویر ببینین. اصل موضوع موترهای VIP. موترهای VIP که تازه از طرف وزارت ترانسپورت و هوانوردی چی شد؟ اجازه فعالیت برش دادن. ای که چی گپ ها داره، چی ویژگی ها داره این موترهای VIP دیگه اون از نامش معلوم است که VIP است. چند تصویر ببینین. تشکر از اینکه با ما هستین. ما معذرت می‌خواهیم که در اول گزارش اگر پرحرفی کرده باشم. بالاخره سوژه‌ای را که ما برای شما باید گزارش می‌داشتیم فعلا هم رسیدیم دیگه در اینجا هستیم در پیش از این موترهای VIP. گپم تکراری نشه. مسئولم هم اینجا است، کارمنداش هم اینجا است. می‌خوایم همراه مسئول کمی گپ بزنیم باز بریم داخل موتر ببینیم که VIP چی مزایا داره، چی ویژگی‌ها داره. جناب رئیس صاحب سلام علیک. رئیس صاحب خوب هستین؟ سلام پدر گل. چی حال داری؟ خوش آمدید. خوب است؟ بخیر هستین؟ خیراتی است ان شاء الله. دوستا فامیلا مگه خوب است؟ تشکر. ما گفتم مسئول همین شرکت ترانسپورتی VIP این حالا خود یک معرفی کنید. اسم من قاضی غلام سخی، باشنده ولایت کابل ولسوالی خاک جبار قریه خرد کابل، فعلا باشنده کابل. بسیار تشکر. بخیر باشین.
من پیشتر فکر میکردم که آیا در گذشتم چنین شرکت مسافربری وی آی پی در کابل بوده، در وطن افغانستان بوده یا نبوده. ما چیزی پیدا نکردم یا شاید هم سنم خورده است. اولی را بگوین که در گذشته چنین شرکت وی آی پی مسافربری بوده نبوده. ما خود چون شرکت ما 30 ساله شرکت است. قبل از این افغانستان چون این دنیا نو است و قبل از این افغانستان نبود. ما در تاریخ افغانستان اولین بار موترهای وی آی پی را در افغانستان وارد کردیم و بر اولین بار است. اولین شرکت است و اولین بار است. بخیر باشین. این حالی را بگوین که امی چند روز میشه که به فعالیت آغاز کرد. یکی دوم امی تفاهم شما با وزارت ترانسپورت و هوانوردی چگونه بوده؟ ما خو 2 روز میشه که ما افتتاح ما را وزارت ترانسپورت با مسئولین بلندرتبه وزارت ترانسپورت شرکت ما را افتتاح کرد. 2 روز شده و برخورد ما با وزارت ترانسپورت قانونی بود. ما وسایط وارد کردیم، با اونا پیشنهاد کردیم، پیشنهاد ما را منظور کرد، به ما جای داد و به فعالیت شروع کردیم. بسیار زیاد تشکر. چند موتر وی آی پی مسافربری اینجا است؟ به کدام ولایت ها میره؟ برای فعلا 15 موتر است. در 15 موتر چون هر کار تجربه کار داره، برای از اینکه ما در افغانستان یک تجربه، یک ابتکار جدید است، برای از این تجربه از را به دست بیاریم و مردم ها را بفهمانیم. به 2 ولایت فعلا شروع کردیم، یکی قندوز یکی مزار. فعلا به قندوز و مزار هستیم و در آینده در نظر داریم انشالله به هرات، قندار و کابل خوست هم فعالیت دراز کنیم. بسیار زیاد تشکر. زیر چتر قانون همی ترمینال پایتخت کار میکنید دیگه؟ بله خو در هر کس که است بالای خود یک مسئول داره. ولی ما مسئول بخش ترمینال داریم، مثل دیگه شرکت ها. این اینجا تابع می ترمینال هستیم، تابع قانون ترمینال هستیم و از قانون ترمینال نه سرکشی میکنیم و نه اراده سرکشی را داریم. بسیار زیاد تشکر. من خیلی وارخطا هستم که داخل همین وی آی پی برم ببینم که همین وی آی پی براستی هست نیست. بیایی مهربانی. بیایم که بریم. دوستایی که در اینجا هستن نام خدا چه لباسای مقبول دارن، از اونجایی که پس آمد ما شما قسم میکنیم جایی نرین. صحیح است؟ بسیار تشکر. مردمای قانون تابع قانون هستند، مردمای خوب هستند. ما یارا با بسیار مشکلی یارا پیدا کردیم و با بسیار انتریوی زیاد اینی 15 نفر هم ستارایش پیدا کردیم و اتصال که تا صبح بگویم به یک پای استاد میشه. بخیر باشین قربانتان. بیایم که بریم. والا خود دو رنگ زردش هم باز پسان بریم. این وضعیت فرق میکنه یعنی یک رقم 2020 است و یا 2010 است. محترم ما فرق میکنه. من خیدم 2020 ش میرم. بیایم از پایین بالا. خب بیایم از پایین بالا بریم. چالان کو. بسم الله الرحمن الرحیم. نام خدا بگی خانه وار است رئیس صاحب. کم پیشتر بریم که کمره بیا یکت ما. ما شما را گفتیم که معادل تیار است، دیگر راستی هم معادل تیار است. یعنی میتونی که دوی چوکی تو خو کنی. میتونی تو دوی چوکی آرام خو کنی. والا ما بگی اینه تا یک دفعه یک بشینم چقدر راحت است. اینه بازینیاش قیل میشه که چی شوه با مزاحمت برتان جور نشه و این طرف هم میتونه دستانه بانه میشن در خوب بخوابه. بیشک با این رقم مثلا بخوابی هیچ مشکل نداره. خودت اگه کدام مشکل احساس میکنی وقتی که تو سفر میکنی، شروع سفر باید کمربندت مثل طیاره واری ببندی. کمربند نبندی موتر ما حرکت نمیکنه. در وقتی که موتر تصادم میکنه خدا نکرده تو به توی ضرر نمیرسه. در جای خود محکم هستی. این خوبیش آستا اگر روان هستیم به طرف میاری شده. انشالله ما وطن ما چرا ما از مردم چی کمی هستیم؟ ذهن داریم، عقل داریم، شعور داریم، فهم داریم، مگر ما را دنیا نمیمونه. باید ما دنیا را در مقابل دنیا استاد شیم، با توان سر خودم باید با کار کنیم. بخیر باشید. باش که من نشستیم یک رقم به نزاکتی نشه رئیس. به خاطر که برای دوستا معلومات چی شوه خاطر از او
اصلا مشکلی است که باید آه. ما شما را درس بدیم، شما و ملت ما را درس بدیم. بسیار زیاد تشکر رئیس. ما واقعا این میل یک احساس بسیار عجیب و غریب دارم. یک زمان در موترهای ما از اس تعفن و بوی اینا کس بالا شده نمیتونه. چی وضعیت داشته؟ نه حال تعفن خو نداریم. ما مهماندار ما است، یک مسافر با دیگر مسافر بسیار فاصله داره و ما خوشبو یا ایر فرشر میزنیم در هر ساعت از طرف شب، چون انسان خواب میشه، انسان میموره، نیمه میموره، با خود کنترل کردن نمیتونه، هوا خراب میشه. بازور مهماندار ما بیتار است، ایر فرشر میزنه، هوا میزنه. و اینا شما میتونید که آریان نیوزا عملیک، چون در شهر که باشیم، در هر شهر که باشیم تلویزیون هم شهر ما محترم ما میگیره. بدون از اینکه آیپد داره میتونی خودت از طریق اینترنت هر چی سعی کنی، اما میتونی تلویزیون هم سعی کنی. شک به خدا. اینجا میتونی تلویزیون عکاسی کنی. او تصویرایش می داشته باشیم در جریان صحبت ها برای بیننده ما. یک چیز دیگه است که اینجا پیشتر من شیشتم، خب از این طرف و طرف شاید که تصویر ما درست‌تر نیاید. اینجا چی است؟ حتی در اینجا میتونی وای فای کانکت کنی. وای فای کانکت کنی، تلفنت کانکت کنی، بید میتونی که در تلفن چیزی که از تلفنت استفاده میکنی دیام استفاده کنی. همه سهولت ها هست. بله بله. بسیار تشکر. بیاییم که خیامت تاستا بریم در موتر دیگه که او را هم یک دیدن بکنیم. چطور رئیسه؟ ای باز ای 2020 است دیگه رئیس این موتر ما 2020 است. این موتر ما با اون موتر بسیار فرق داره، خصوصیات داره، مثل موتر خرد داره. شما میتونی اینجا بیا براتون نشان بدم. بریم بالا بریم. قبل از اینکه طرف دیگه صحبت ها بریم که توضیح بدی معلومات رئیس، یک چیزی میخواستم بگویم که در مجموع اگر روی مزایاش صحبت بکنیم که چی ویژگی ها را داره ای وی آی پی. وقتی ما میگیم وی آی پی چند چیز داره که به اساس همون ما وی آی پی خطاب میکنیم. وی آی پی یکی خوی از چوکای راحت مستریح داره و فاصله بین دو چوکی بسیار زیاد است. میتونی مستقیم بشینی، میتونی پایت دراز کنی، میتونی بخوابی. یکی دوم ضروریات تو پورا میکنه. مثلا برق 220 داره، میتونی تلفن تا چارج کنی، میتونی آیپد تا چارج کنی، میتونی کامپیوتر تا چارج کنی. و او چای، قهوه، نان در موتر برش توزیع میشه. ضرورت به این نیست که بیاد یک هتل بره که اونجا نانش. اینترنت خو لازمی است. وقتی که تو تلفن داری چارج میگی خواهد اینترنتش باید استفاده کنی. بله اینترنت داره. باز جالبی است که در راه در کو دشت یا باز اینترنت صحیح کار میته. جایی که دولت ما کمپانی اینترنتی ما خدمات داده میتونه، ما از خدمات از استفاده کنیم. مثل دیگه کسایی که در زندگی میکنن. در غیر از آن جای اینترنت نباشه، نه پیش ماست و نه پیش دولت است و نه پیش هیچ کس است. بخیر باشین. اینا کمک پیش سر میریم با سر از باش که امی تصویر ما خوبتر بیه. مثلا اینجا ما میتونه دو موتر دیگه ما این چیزا نبود، میتونه چای بگیره، قهوه بگیره. مثل که در موتر جای گیلاس است. این بر نان خوریش است، میتونه نان بخوره و اونا چیزایی میتونه چای خاص پیش استفاده کنه. یک اینجا بشینیم که امی تصویر ما را بتانه. بشی رئیس خودت هم اینجا بشیم که بعضی چیزها را در اونجا نشان دادن که یگان مثلا میشه که کامپیوتر شباره نه در اون جایی که پیشتر نشان دادن. بله کامپیوتر خود اینجا میمونه. در وقتی که ما غذا برش میماندار میته، مثل تیاره وار اینجا غذای خود بانه از استفاده کنه و کامپیوتر خود بانه دایش کنه، لپتاپ خود بانه دایش کار کنه و میتونه اینجا برق خود از اینجا استفاده کنه. اونجا جای ساکت است. اینجا جای ساکت است. برق 220 خود از این میتونه از پیش استفاده کنه. بسیار زیاد تشکر رئیس صاحب. اینی چی بود پیشتر می‌خواستیم که چیزایی است که وسایل مجاز و دربس یا غیر مجاز چی است. چیزایی که ما مسافرین ما از این انتقال میته باید این یک ورقه با خود بگیری اونجا در وقتی که شما چی میکنی یا را برشان بخوای کلش نوشته است و چیزایی که ما مزایایی که داریم، خوبیایی که داریم کلش اینجا نوشته است. یعنی میتونی را در روی اسکرین تا نشانم بدی مسافرین را باید چی دوستا بخوان. یک بار بده رئیس. خب
غیر مجاز در بس، وسایل غیر مجاز در بله. بس. به خاطر از اینکه بسیار چیزها را انتقال میتن دیگه در اینجا اجازه نیست دیگه. نه اجازه نیست. حتی مسافرین ما تالاشی میشه، چاقو، تفنگچه، بوکس پنجه این چیزها رو داخل موتر بردن نمیتونه. میتونه چی کنه؟ اگر تفنگچه که جواز داشته باشه میتونه در بagaج خود بانه، در بایک خود بانه و اونجا از ما تسلیم شود. بخیر باشین. خب بسای وی آی پی را گفته که برای بار اول در تاریخ افغانستان مانیتور اختصاصی برای هر مسافر که در پیش روش است، اینترنت و وای فای، چارج وسایل الکترونیکی همراه در بس‌های وی آی پی، سیستم جی پی اس، بله بله، پذیرایی در سرویس های وی آی پی. بله. خرید تیکت یعنی میتونه، اگر ما خود چون بیروبار زیاد است، با کسانی که شوقی از این بس باشه میتونه تیکت خود پیش از یک هفته پیش بگیره، 10 روز پیش بگیره، 15 روز پیش بگیره، بعد از او میتونه با عین زمان به سفر کنه. خیلی ببینید خرید تیکت های تیکت بس های وی آی پی ای در هر چوکی یک دانه است. بغیر از این دیگه چیزای ما داریم که فعلا ما چون 2 روز دوم ما سر کار هستیم، این به هر مسافر مانده، هر مسافر از این میخوانه و مطابق از این عمل میکنه. تعداد موترهای دیگه که از وی آی پی نیست، امی تعداد هم میبره این موترها مثلا 50-55 نفر است؟ نه تعداد موترهای وی آی پی کی است چیز 39 نفر است و 44 نفر. از اونها که هستن 62 نفر هستن. وقت اینال و فاصله بین از این تا چوکی مثلا 30 سانتی 40 سانتی از پای تا چوکی 40 سانتی فاصله داره. اونها که هستن فاصله 5 سانتی داره. اینا لازم این خاطر است که استاندارد دنیا برای راحت انسان، برای راحت ملت خود موترهای کلان جور کرده که راحت بره. اما ما مردم که هستیم، ما صرف پیسه را دوست داریم، صرف دوای خود غلط میفروشیم، با کمپانی‌ها قرارداد میکنیم، دوای غلط میفروشیم، از موترهای خود غلط استفاده میکنیم، از استاندارد چوکی اضافه 20 چوکی 15 چوکی 10 چوکی در موتر خود اضافه میشونیم تو باش که ما پول افغانا را جیبشان بکشیم. اما این حرام است، نارواست. باید ما و شما در خوبی ها با ملت خود بتیم، نه بر از که برای آنها مشکل در ایجاد کنیم. تشکر. یک چیز جالب دیگر هم که دیدم، در طیاره که بالا میشیم دو طرف جای بایکاست. تقریبا اینجا میتونیم بگیم که طیاره دیگه چیزایی که در طیاره سرویس میشه در اینجا میشه دیگه. فرقی از بسیار کم است. نه ما چیزی را اینجا میمانیم که از 5 کیلو کم باشه. اضافه تر از این در بagaج میمانیم، در زیر بایک میمانیم. اون تیکت برش میتیم و در سر مالش چیزش میچسبانیم، کار میکنه. بسیار تشکر. خیر کنید. خوش آمدید شما. خوش باشین. بسیار زیاد تشکر. این میرم. سیستم شما تشکر که ما را یاد کردی. خداوند شما را به خوبی یاد کنه. بسیار زیاد تشکر. اگر گپی از ما مونده باشه دیگه باش کامرا در خدمت. یک چیزی که ما خواهش دارم، این وطن بیچاره است. این وطن از هر طرف هر هجدار و هر مار سر این وطن حمله کرده بود. حالا الحمدلله از مردم خلاص هستیم. از ظالم، دست ظالم از وطن ما جمع شده. روی خدا را ببری، وطن بیرون بانه. در دبی سرمایه گذاری نکنه، در فرانسه سرمایه گذاری نکنه، در امریکا سرمایه گذاری نکنه، در پاکستان سرمایه گذاری نکنه، در ایران سرمایه گذاری نکنه. از برای خدا بیایید در وطن سرمایه گذاری کنه. مالتان حفظ است، ناموستان حفظ است، سرتان حفظ است. دیگه از خدا چی میخوای؟ اگر آرامی میخوای، نمی آرامی است. ما یک تاجر هستم، ما با مسائل سیاسی هیچ غرض ندارم. اما ما ما در جمهوریت 8 سال پیش ما از این وطن فامیل خود به ترکیه بردم. 8 سال در ترکیه زندگی کردم. وقتی که خوشم نامد پس با وطن خود آمدم. همین وطن باشه، ما باشیم، اگه خوب باشه ما بد باشه، اینجا زندگی کنیم، این وطن باید آباد کنیم. تشکر. خیر بینید. موترهای وی آی پی را خود دیدین. این 2020 بود، پالیش هم 2010. مگم این 2020 دیگه باز نسبت به او یک کمک بالا بود. مگر اینجا باید به نظر من یک چیزی که دیگه هم باشه، به خاطر از اینکه بسیار بلند است، یگان تو یک مشکل داره، باز میشه کسایی که مشکل داشت کمکش کنه. خب این رفیقایی که در اینجا هست، ما که از یا گپ نزدیم. سلام، خسته نباشین، کلتان جور استی. نام خدا چه خوب لباسای مقبول پوشیدین ها. این لباسا رو هم نو جور کردن. خب در بین شما که قصه کنم. بیا همین که تو خودت گم میزنیم، بزرگام هست. چطور خیرتی ان شاء الله باش مدیم وسط تان استاد شم. این میجه کمی
کالای شما مگم از من کده مقبول تر است. یه از خودتان مقبول است. قربانش هم. نام چی است؟ همین اماین جان گل. چند روز از دکار شروع کردی بخیر؟ در کار امروز روز سیم است. همیشه دیگه تازه استخدام شدید این شرکت وی آی پی ماش مسافر بری. مسافر بری بله. خب اول خودت بگو چطور خوشت آمد این موترا یا نه؟ بسیار از خوشی تانسپای شو خوانه بره. از خاطر خوشی که در کار آمدی یا از خوشی که موترای نام؟ موترایی که برای مردم ما خدمت میکنه، موترای لوکس آمد، مردم راحت سفر کنن، از سفر خود لذت ببرن. قربانت شم. این موترا مدلش نسبت به اودگاه بالاست. بالاست 2020 مدلش است. 2020 است. 500 چند میگن؟ 580. این چند است؟ این رسمو مدل 2020. بیخی از او چیزا بالا دیگه، از او 500 و 400. این رسمو است. خیر میبینیم، بخیر باشه. چطوره با ماشای خوب بر شما میده؟ ماشای ما خوب است. پری 7000 است. خب پیری 7000. 7000. خب از این میشه دیگه پورا میشه دیگه میرین بخیر 7000 پس میین 7000. رفت آمد که میری و میای. خب 7000. رفت آمد. رفت آمد. حالا این 2-3 روز در این موترا کسی رفته نرفت؟ یک موتر ما دیروز حرکت کرد مزار شریف رسید بخیر. خب مزار شریف. مزار شریف. چطور بود مردم استقبال کردن نکرد؟ بسیار خوشی کردن. با بسیار خوشی کردن. خیر ببینید. این حالا و من ایره بگو که در داخل موتر که میگن بیادر کل چیز داره، مثلا چای میته، نان میته، او میته، قهوه میته. قدمی اول که مسافر میشین از کمربند کابل که برآمدیم یک بوتل و یک انرژی یک کیک برش داده میشه. یک بوتل و یک انرژی یک کیک. یک کیک داده میشه. در مسیر را اون میماندار است، خدمتشان میکنه. مسافرین نه کدام مشکل داشته میشه برای ما اول میتصر جلو هستم. استاد میگیم مسافر ما این مشکل داره، عاجل گوشه میکنیم مشکلش رفع شود. دیگه وی آی پی چوکی شاهزاد است، 43 چوکی است، موتر ابدار است و 220 برق داره که لپتاپ خود چارج کنه، موبایل خود چارج کنه، تلویزیون داره، گیم دیه، فلاش اون گیم دیه، شیشاش تج است و فیلم ها، سریال است، برنامه حیوانات است. اونو بود چیزا را سعی میکنه. یک چیز دیگر او را خو رئیس هم گفت یک مقدار معلومات داد. حال در را که مثلا میرین خو یک 100 چند رو پس یک خوراک نان 280 روپیه در بوتل است. یک خوراک نان؟ یک خوراک نان 280. 280 حالا شده؟ حالا شده. 150 رو پخوب؟ نه 280 بوتلای سالنگ 280 است. خیلی زیاد نشده؟ خیمه شما که در کابل نان میخوریم غنیمت بدانیم. ها؟ 1.5 170. خیلی قیمت شده. بسیار قیمت. خب این حالا از اینجا تا جای تا مزار مثلا چند دفعه نان سواری مثلا 3 دفعه گوش نشه واسه ما 3 دفعه نان میتیم؟ نه یک بار نان میتیمشون بس. اگه شرکت نکرد دیگه یک دفعه است. با 900 راز در 900 را خو یک سیر یک دفعه بس. بسش است دیگه. خب این یگان تا شوقی یگان انرژیست نه که هر نیم ساعت بعد بیادر یک تا انرژی نخوره گلونکش تازه نکنه که ما یک نفر است و هر دقیقه انرژی میخوره. یک یخچال در اینجا داره پیش روی، یک یخچال هم دروازه کمر داره. بازوشان فریز رایگان. فریز رایگان است. انرژیش فریز. انرژیش فریز. او بشک والا یک نفر که ما است اونمون رو رای کنیم در موترهای وی آی پی که بره و بیاید اونو خوب کیف میکنه که انرژیش رایگان. که انرژی و گپاس فریز اکسیژن بالون است، یک مسافر طبعا مریض میشه فشارش بالا میره، ما اکسیژن داریم و چپرکت خو داره اکسیژن میتیم. کمک‌های اولیه هم داره. کمک‌های اولیه داریم، ادویه داریم. دکتر. کل چیزا دکتر داریم، کلش چیز. دکتر هم هست. بله آ استیوار کل کارا میکنه. مگم یک چیز مونده. به نظر من در مؤخرش یک تا تخت هم جور میکرد که یگان تا بنوبت میرفت خو میکرد. تخت خو داره. داره. نه خود چوکی را خو میتونه. نه به حساب مریض که میشه باز پایان توربکس تخت خو داره. داره. در کورا دیگه باز جداگانه تازه در کدام قسمتش است؟ من نشانتون میدم. در داخل است؟ در داخل است. خب او را باز جداگانه تصویرش خیلی نشان میتیم بر شما در جریان گپای ما باز ببینید. بسیار زیاد تشکر. کرایش چند است از این وی آی پی؟ قانونی از طرف وزارت ترانسپورت برای ما 12.5 تعیین شده. فعلا به خاطر که نمایندگی مردم ما غریب بیچاره است و رئیس شرکت ما تخفیف داد 1000 است. 1000. 1000. بسیار تشکر. آن خیلی نظارت میکنم. رئیس ما می کمک کرد گفت 1000 بشونن که بر مردم غریب بیچاره است سهولت شود بلد شود این موترها راحت سفر. بسیار تشکر. فقط آخرین گپ ما که امیر بگو که وقت نان خوردن کلگی پایین میشه یا نه بسته یک بار مصرف از داخل موتر میره؟ یک بار مصرف میتیمشون.
داخل موتر. بعد ساعتشان اون طرف سالنگ بازم استارت میکنیم، موتر سروی میکنیم، میشیم پاک میکنیم، مردم یک چکر خودم یک شخی پای ما. یعنی که اگر که خواستن که جای تفریح کنن چند دقیقه پایین شون صحیح، در غیر از او خودتان بیادر همه چیز داخل موتر تا اوجه دیگه که نه کس پایین شوه و اشتک ریزه باشه کسی که وقت نماز استارت میکنیم برشان و کدام مسافر مشکل داشته باشم برشان بریک میکنیم. کدام گپ دیگه خاص پیش من نمانده. نه تشکر. بسیار تشکر. با امان خدا. خوش باشه. بسیار تشکر. تشکر از شما هم که بیننده گزارش ویژه ما از ترمینال پایتخت بودین، از موترهای VIP یا هم از اولین شرکت بین المللی مسافربری VIP که در اینجا افتتاح شد از طرف وزارت ترانسپورت و هوانوردی. کار خوب شده. یک کمک کرایه‌هایشان قیمت هست، مگر 1200 گفتن کمک قیمت هست، ولی در پهلوش کوشش بکنن نگاه زره یک تخفیف بدن. در کل روان هستیم دیگه به طرف معیاری شدن. آستا بخیر. اونم یگان نفرایی که میگه چیز نمونده در وطن مانده، کمک دل بسوزه میشه، هر چیز میشه. قربان همه شما که همیشه گزارش‌های ما رو در چنل یوتیوب تلویزیون آریانا و آریانا نیوز تعقیب میکنین. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما باشه.